سلام بچه ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به یه ویدیو یوتیوب دیگه با من. امروز قرار اولین ویدیو از پلیلیست بیوتی رو درست کنیم با هم که یه میکاپ خیلی خفن از یه خانم خیلی خاص، اون کسی نیست جز کیم کارداشیان. قرار این میکاپ کیم کارداشیان رو بهتون آموزش بدم که یه میکاپ کاملا ترنده و خیلی هم هوادار داره. بریم که داشته باشیم. اولین کاری که میکنیم پرایمر میزنیم. شما بسته نوع پوستتون پرایمرتون رو انتخاب میکنید و تا وقتی که پرایمر نزدین نرین سراغ کرم پودر، چون پرایمر بیس پوست رو حاضر میکنه واسه یه میکاپ خفن. بعد از اینکه پرایمرمون رو زدیم میریم سراغ کرم پودرمون. کرم پودر شیگلم دارم استفاده میکنم. اگه توجه کرده باشین همیشه میکاپ های کیم کارداشیان یه درجه تیره تر از رنگ پوست خودشه، چون کلا خودش پوست برونزی داره و میکاپاش همیشه رو به برونزه. برای اینکه فاندیشنتون بهتر بشین روی پوستتون یه مقدار از پودر فیکستون اسپری میکنید روی بیوتی بلندر یا روی صورتتون و بعد به صورت تپ تپ فاندیشنتون رو پخش میکنید روی صورت. بریم سراغ کانسیلر. بچه ها، من از کانسیلر 2 درجه روشن‌تر فاندیشن استفاده میکنم. اگه میخواین زیر چشمتون رو زیاد روشن کنید بیاین طبقه طبقه این کار رو انجام بدین. اول از یه کانسیلری که رو به نارنجی یا رنگای تیره توناژ نخودی داره یه دست بزنید و کاملا بخوابونید روی پوست و یه دور دیگه از رنگ روشن استفاده کنید. بریم برای خشک کردن و فیکس کردنش که از لوز پاودر نکسو دارم استفاده میکنم. یه لوز پاودر خیلی سبکیه، فقط به صورت تپ تپ و با این براش نکسو که برای یه لوز پاودر خیلی خوبه دارم با همین فیکسش میکنم. استپ سوم که خیلی مهمه توی میکاپ های کیم کارداشیان که واقعا میکاپ آرتیستش روش کار میکنه کانتورشه که توی پیشونی یه کانتور خیلی زیاد میبینیم و کانتور بسته به صورتتونه ولی هر کانتوری صورت رو به یه شکل میکشونه که این کانتوری که پیشونی رو زیاد تیره میکنی باعث میشه که پیشونی کوچیک‌تر خودش رو نشون بده و صورت جمع و جورتر شه. وقتی میخواین کانتورتون رو بردارین به این صورت تپ تپ چپ چپ براش کانتور رو خیلی خیلی باید آروم بزنید روی پوست و نباید کل براش تماس داشته باشه روی پوست تا موقعی که شما مطمئن شدین که زهر کانتورتون گرفته شده. توی این میکاپ این قسمت پیشونی در واقع مرکز پیشونی یه هایلایتی خورده و خیلی روشن‌تره. در واقع یه دایره پیشونی رو باید روشن کنیم و شما نباید هیچ مرزی بین این دایره روشن وسط و کانتورتون بذارین. تا حد ممکن شما باید فید کنید. اینم از پیشونی. از بالا شروع میکنیم، میکاپمون رو کامل میکنیم و میایم به سمت پایین. چرا از بالا؟ این یه نکته خیلی مهم توی میکاپه. وقتی که شما از بالا شروع میکنید میکاپ میکنید میاد به سمت پایین، پاودرایی که از اضافه آیشادو ممکنه بریزه روی صورتتون شما جا داره تمیزش کنید و یه میکاپ تمیزتری خواهید داشت. بریم سراغ ابرو. در ابتدا از یه مداد تا حدودی زغالی استفاده میکنم، مشکی هم نیست. وقتی که ابروهای پری دارین شما باید اول ابروهاتون رو کاملا به سمت پایین شونه کنید و جاهایی که میخواین رو یه کوچولو شادو بندازین. مداد زیاد فشار ندین که فقط سایه بیفته، چون قرار نیست که یه ابرو خطی داشته باشیم. و باز ابروها رو میذاریم میره سمت بالا سر جای خودش. و یه نکته‌ای که توی این میکاپ و توی این ابرو وجود داره، دنباله ابرو یه مقدار بلنده که ما هم سعی میکنیم یک کوچولو بلندش کنیم که یکم نزدیک‌تر شه به میکاپ خودش.
تفاوتش رو ببینید. سعی کنید همیشه مداد و اگه میخواین سایه بندازین به این صورت بگیرین یا به این صورت زاویه 90 درجه نگیرین که یه جا خیلی تیره میشه. میریم سراغ کانتور بینیمون. از یه براش سایز متوسط استفاده میکنیم که سرگرد باشه و طبق بینی خودتون از ابتدای ابروهاتون میکشین تا قسمت نوک بینیتون و جمع میکنید. بریم انجام بدیم. وقتی که میخواین کانتور بینی انجام بدین به همین صورت میزنید توی پلتتون و حتما زهرش رو بگیرین برای اینکه مطمئن شین که خیلی زیاد رنگ نداره. دوبار بزنید پشت دستتون و بعد کم کم رنگ اضافه کنید و از این قضیه مطمئن باشین که کامل پودر فیکس رو روی بینیتون زدین و بینیتون هیچ چربی نداره، چون اگه چربی داشته باشه یا عرق کرده باشین باعث میشه که بینیتون لک میفته و اونجاست که خیلی میکاپتون کثیف نشون میده. و سعی کنید دستتون رو زیاد فشار ندین، چون وقتی دستتون رو فشار میدین یه قسمت تیره تر میشه و فشار دست توی همه ناحیه ها باید به یه صورت باشه. طریقه درست کانتور کردن رو بخوام بهتون آموزش بدم بچه‌ها، وقتی که نور طبیعی یا رینگ لایت هر جا که می ایستین از روبرو نگاه میکنید، اون قسمتاتون که لایت کاملا روشو گرفته و روشن‌تر شده اون قسمت ها میشه قسمت روشن و اون قسمت ها که تیرگی ایجاد شده یعنی اینکه اونجاها رو شما باید کانتور بزنید. دقیقا شما باید بکشید قسمت ابتدای ابروهاتون و این کانتور نباید بیاد جلوتر، یا اگر این سمت اومد جلوتر این سمت هم باید بیاد که دقیقاً تقارن رو رعایت کرده باشین و بینیتون کج نشون داده نشه با کانتور. اگه کانتور شما اشتباه باشه باعث میشه که بینیتون رو کج نشون بده و هر چقدر این دوتا خط به هم نزدیکتر باشن بینی شما باریکتر نشون داده میشه. هر چقدر این دوتا خط از هم فاصله داشته باشن بینیتون پرت‌تر میشه. به خاطر اینکه یه مقدار بینیمون سر بالاتر باشه این قسمت هم کانتور میکنیم و همیشه برای کانتور بینی باید از روی این خط وقتی کارتون تموم شد یه بار از بالا دقیقاً از رو اون خطی که ایجاد کردیم به سمت پایین بکشین که حالت طبیعی تری داشته باشه. اگه میخوایم پره‌های بینیتون هم کوچیک‌تر نشون داده شه میتونید کانتورش کنید، ولی چون پره‌های بینی من خودش کوچیکه زیاد روش کار نمیکنم. براش کوچیک‌تر و سرگرد با یه رنگ روشن از پلتمون، این رنگ سفیده، میخوام یه مقدار قسمت سفید رو بولتر نشون بدم. این کار باعث میشه که کانتورتون تمیزتر میشه. اگه خط و خطوط اضافی هم اومده باشه قسمت سفید باعث میشه که پاکش کنه و تمیزتر شه. میریم سراغ رژ گونه. اون رژ گونه‌ای که بهتون گفتم خیلی ترند شده و الان خیلی از سلبریتی‌های مدرن استفاده میکنن از این تکنیک رژ گونه‌ای که زیر چشم باشه. از یه رنگ صورتی در واقع بیبی پینک استفاده میکنیم. من یه بیبی پینک داشتم که دقیقاً خود همین صورتیه بود که اینجا نیست سالونه، با خودم یادم رفت بیارم. اگه اونو داشتم که خیلی عالی میشد. تکنیکش مهمه، تکنیکش رو بهتون یاد میدم. برای این تکنیک شما باید دقیقاً روی خط استخون گونه‌تون از قسمت شقیقتون به این صورت رژ گونه‌تون رو بزنید و به سمت چشمتون پرت کنید. و اگه توجه کرده باشین امتداد رژ گونه دقیقاً توی این راستا تموم میشه و بخاطر ما فیدش کنیم میتونیم 2-3 سانت هم بیاریمش پایین تر، ولی در واقع تکنیک به این صورته، به این صورت نیست. ببینم من میتونم یه صورتی نزدیک به این پیدا کنم توی پلتام. آره میتونیم یه مقدارم از این صورتی قاطی کنیم ببینیم چی در میاد. در واقع میخوایم این صورتی کاملا عروسکی باشه. خوبه.
باحال شد. تکنیک همونه، یکم رنگش فرق داره. خب این یه تکنیک از رژ گونه است که بعد از اینکه شما رژ گونه‌تون رو زدین دوباره میاین پودر فیکس میزنید روش. مقدار از پودر فیکس رو برمیداریم و تپ تپ میزنیم روی رژ گونه‌مون. باعث میشه که رژ گونه مثل حالت فیلترهای اینستاگرام در میاد. الان خودتون مقایسه کنید. طوفان دیگه نمیتونه این میکاپ رو پاک کنه بچه‌ها. یه چیز دیگه که این قسمت داریم کانتوره. دقیقاً زیر این رژ گونه صورتی عروسکی که زده اومده یه مقدارم کانتور انجام داده که کانتورش هم طبق معمول یه کانتور گرمه. شما این کانتور رو پرت میکنید تو رژ گونه صورتیه که با هم دیگه فیدشن. اگه توجه کرده باشین فقط توی این قسمت مستطیل صورت که از روبرو مشخصه رژ گونه معلومه، ولی یه مقدار که سرخ میشه کانتورش مشخص میشه، یعنی اینکه فقط این قسمت رو کانتور انجام داده. از این میریم سراغ چشم. اصلا از آیشادو استفاده نشده، فقط کانتورش رو آورده یه مقدار زیر ابروهاش و اینکه این استخون رو یکم بلندتر کرده. وقتی شما میخواین استخون رو بلندتر کنید باید بیاین از یه رنگی استفاده کنید که یا از رنگ کانتورتون استفاده کنید یا یه درجه از کانتورتون کم رنگتر و تو پلتتون یه رنگی پیدا کنید که خیلی خیلی طبیعی باشه و از یه رنگ فوق‌العاده سرد استفاده شده مثل این و فقط قسمت انتها رو این قسمت. یعنی در واقع شما وقتی که با دقت نگاه میکنید فقط متوجه میشین که آیشادو زده. در عوضش یه خط چشم نون و آبدار و خفنی زده. اون آیشادو اکلیلی سفیدش باعث شده که میکاپش رو خیلی جذاب کرده و این میکاپ خوراک میکاپ شبه. و از رنگ کانتورتون برمیدارین و قسمت زیر ابروهاتون رو یه مقدار از اون کانتوره میزنید. میریم سراغ آیشادو سفیدش. در واقع آیشادو زیاد سفید هم نیست، بین سفید و بژ و این رنگاست. این قسمت گوشه داخلی چشمو کامل سفید زده ولی این قسمت رو یه مقدار بژ قاطیش کرده و من اولین سفیدا رو میزنم کم کم میاریمش به سمت بژ. موجه منم نیاز به ترمیم داره، یکی شرقه یکیش غربه، وضعیتشون خراب. کامل پشت پلکتون رو میزنید اوکی و بعد با همون براشی که کانتور انجام دادین میاین باز روی اون کانتورتون رو یه مقدار باهاش بازی میکنید که تمیزتر شه. میریم سراغ زیر چشم. بچه ها ببینید قسمت زیر چشم یعنی این قسمت رو خب از کانتورش استفاده کرده، خب نیومده شادو بزنه و خیلی کم یه حالی به چشم داده. در واقع اگه میخواین این قسمت قشنگتر و مرتبتر باشه یه مقدار چشاتون رو جمع کنید، اینجا چشمک بزنید، این قسمت بیاد بالا و دقیقاً رو همون رو بزنید. تکنیکا رو حال میکنید خدایی. میبینید بعضی وقتا میاد پایین و این قسمت ها رو کثیف میکنه. اگر از این تکنیک استفاده کنید به هیچ عنوان کثیفی ایجاد نمیشه. اون موقعی که دارین انجام میدین یکم چپرچلاق میشین ولی بعدش نتیجه خوبی میگیرین. این مهمه. ببینیم دیگه چی کار کرده این خانم کیم کارداشیان. خب حالا میایم با یکی از رنگ‌های رفت تو چشم
یکی از رنگ‌های روشن پلتمون زیر چشامون رو روشن میکنیم و زیر چشماش هم رو به زردی نیست بچه‌ها، یه وایت نچراله در واقع. به این صورت الان بهتون نشون میدم وایت نچرال چیه. یه وایت نچراله، میبینید؟ اینم جز وایت های نچراله، اوکی؟ ولی این میشه نخودی. تو خیلی از میکاپ هم این استفاده میشه. بریم سراغ خط چشم که باز هم یکی از چیزای مهم این میکاپه. برای خط چشم کشیدن بزنید درست بشینم. آینتون رو یه مقدار به سمت بالا میگیرین و خودتون به سمت پایین نگاه میکنید. یا میتونید یه مقدار چشا رو ببندید ولی کامل نبندید. اگر هم خواستین کامل ببندین و ابروهاتون رو بالا بگیرین. اولین کاری که میکنید وسط چشمتون رو انتخاب کنید و از وسط چشمتون اون قسمتی که یه مقدار اگر افتادگی دارین از اونجا رو شروع کنید. اول پر کنید بعد بیان قسمت گوشه داخل رو بکشین و یه مقدار خط چشمشون رو به بالاه. فعلا تا اینجا رو داشته باشین. کم کم میاریمش به سمت داخل و هرچی به سمت داخل تر میایم خیلی باید باریک باشه و حتی به خیلی از چشما خط چشم این داخل نمیاد. اگر میبینید بهتون نمیاد بیاین داخل چشمتون رو این قسمت رو با مداد مشکی پر کنید و خط چشم نزنید. ولی چون ما داریم این میکاپ رو انجام میدیم باید طبق الگوی همین میکاپ پیش بریم. و الان میریم سراغ ریمل. یه ریمل زیاد واسه مژه های بالا و ریمل زیاد واسه مژه های پایین. خب میریم سراغ کانتور زاویه فک که کانتور زاویه فک توی هر کسی فرق میکنه و دقیقا شما باید کانتورتون رو زیر خط فکتون بزنید و اگه میخواین صورتتون رو کوچیک‌تر نشون بده میتونید این قسمت هم بزنید. ولی کسایی که صورتشون کوچیکه میخوان شیپ صورت خودشون باشه هم زیر استخون فک. کانتور لبو به دو صورت شما میتونید انجام بدید. اول اینکه شما با کانتور خشکتون کانتور لبتون رو انجام میدین، این قسمت زیر لب و این قسمت گودی. میبینید باعث شد که لبم قشنگ اینجوری برجسته تر شد. به این صورت میبینید باعث میشه که لب یه مقدار برجسته تر خودشو نشون میده. ولی من خیلی دوست دارم این قسمت گودی بین لب و بینیمو چالش رو بیشتر نشون بدم. به خاطر همین اکثرا اینجا رو یه مقدار اینجوری گودتر میکنم. میریم سراغ کانتور لب با لیپ لاینر که از یه لیپ لاینر رنگ قهوه‌ای استفاده میکنم. طریقه رژ لب کشیدن و کانتور لب کیم کارداشیان خب خیلی معروفه و همیشه با همین شیوه میرن جلو. این قسمت ها رو هم تیره تر کرده. بچه ببینید این لیپستیک جفتشون رنگشون روشنه، میبینید خیلی روشنه، حالت کریمی رنگه، ولی این رو به صورتی تره، این رو به قهوه‌ای تره. ما کار داریم با اینی که رنگش صورتی تره چون دقیقاً تو میکاپش این رنگی واسش استفاده کردم. میان از این لیپستیکه میزنی وسط لبمون، به این صورت میزنیم فقط وسط لبمون، میبینید؟ حالا بهتون میگم باید چیکار کنید. و یه لاین از کانتورتون رو حتما نگه میدارین، یا با دستتون و یا با براش این رو تپ تپ میزنید روش. میان از لیپ گلاس شفاف
یا بیرنگ به صورت تپ تپ میزنیم روی لبمون. چرا به صورت تپ تپ؟ اگه اینو پخش کنیم خب این هایلایت هایی که انداختیم از بین میره. خب قول مرحله آخر، قول که نیست ولی تکنیک مرحله آخر که باعث شده این میکاپ جذاب تر شه هایلایتشه. از یه براش متوسط استفاده میکنید. هایلایتر رو توی این میکاپ آرتیست اومده این قسمت هم کار کرده. در واقع شما این مثلثی که ایجاد شده رو میبینید، این مثلث رو شروع میکنید هایلایت کردن به این صورت و پرتش میکنید به سمت بالا. بچه همین کارای ریز ریز میبینید چقدر تاثیر میذاره روی میکاپ. الان ببینید این قسمت من بولد شد، کاملا اومد بالا، خودشو نشون داد و برجسته شد. این میکاپش باید اینجا شاینی تر می بود و شاینش هم دقیقا هایلایترش هم یه هایلایتر تو مایه های هایلایتر رنگ منه. میبینید این. و قسمت بعدی که هایلایت زده روی نوک بینیه. سعی کنید همیشه هایلایت نوک بینی رو با انگشت بزنید، خیلی قشنگ‌تر میشه. ببینید. و یه قسمت دیگه که هایلایت کرده اینجا یه کوچولو. و نکته جالب میکاپش اینه که این قسمت رو اصلا هایلایت نکرده و کاملا یه صورتی ماته. مرسی که تا اینجا ویدیو با من بودین. حتما نظر بدین که میکاپمون چطور بود و چقدر یاد گرفتین از این میکاپ، چقدر دوست داشتین این ویدیو رو و آیا این میکاپی که من انجام دادم شبیه میکاپ خودش بود یا نه. حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که ویدیو جدید گذاشتم بهتون اطلاع داده بشه. و مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. اگه از اینجور آموزشات دوست دارین براتون بذارم حتما برام بنویسین و سبک اون چیزی که دوست دارین رو بگین که من براتون انجام بدم و خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو هم بدونم. تا یه ویدیو دیگه، خدافظ.